من هر وقت که بوی این آشو میشنوم یاد و خاطره خونه مادر بزرگم برام زنده میشه. سلام دوستای عزیزم، خوشحالم که با یه برنامه دیگه دوباره در کنارتون هستم. امروز میخوام براتون آش ترش درست کنم که به اسمای آش آبگوره و آش گوجه فرنگی هم مشهوره، که باز یکی از غذاهای خوشمزه آذربایجان هست. کارمون رو با پیاز داغ کردن شروع میکنیم. نصف پیاز درشتی رو که داشتیم خرد میکنیم، لازم نیست که خیلی خرد بشه. با یک یا دو قاشق روغن تفت میدیم تا یکم سبک بشه، یکم طلایی بشه. خب الان پیاز داغمون تقریبا طلایی شده، وقتی هستش که ما بتونیم بقیه موادی رو که لازمه بهش اضافه کنیم. خب الان پیاز داغ ما طلایی شده و وقتش هست که بقیه مواد که لازم هست رو بهش اضافه بکنیم. حرارت رو که کم بود زیاد میکنیم. جا برنج شسته شده دارم اضافه میکنم. شما اگه برنج نیم دانه دارین میتونین برنج نیم دانه رو اضافه کنین. بلغوری که یک ساعت خیس کردم توی آب داغ، اینجا 4 لیوان آب دارم. که اضافه میکنم. لپم رو من نیم پز کردم، چون لپه من خیلی دیر میپزه. نیم پز کردم، این الان آماده است که به این مخلوط اضافه بشه. حالا بعد از اینکه جوشید من زیرشو کم میکنم، با در بسته میذارم تا حبوباتمون کاملا بپزن. اگه آب لازم داشت میتونین دوباره آب اضافه کنین. الان میخوام نشونتون بدم که چه سبزیهایی استفاده میکنم و چطور باید پاکشون کنیم. برای تره ما باید تهشو که زرد شده بکنیم به این صورت. زیاد اگه که دیدین وسطش گلالود بود، دستتون هم اینطوری وسطش میکشین تا پاک بشه به این شکل. ببینیم تنگاشو میگیریم، البته اینا تمیز بودن. حالا برای که من بخوام بشورمشون راحت تر باشه کارم موقع خرد کردن، از وسط نصف میکنم و میذارم کنار. برای جعفری هامون فقط از ساقه به این شکل جداشون میکنم. اینم از جعفری هامون. اسفناج هامون اگه ساقه های ترد و خوبی داشته باشن مثل همین هایی که من دارم، فقط یکم سرشو میکنین، مطمئن میشین که سالمن برگا و چیزی بهشون نچسبیده، چون خیلی وقتا برگا بهشون این حشرات میچسبن. به این شکل مطمئن میشید که تمیزن. اینا رو از وسط یه نصف میکنین که راحت‌تر بتونین خرد کنین و به بقیه سبزی ها اضافه میکنین. گشنیز هم از همه راحت تره. اگر ریشه بهش فصله، ریشه رو ازش جدا میکنین و مطمئن میشین توش چیزی نیست. و به این شکل همه رو آماده میکنین، میشورین، میذارین آبش بره و بعد خرد میکنین. روغن من داغ شده، اون نصفه دیگه پیازی رو که داشتیم و من خلالی پوست خرد کردم و میریزم توی روغن. مرتب اینو به هم میزنیم تا پیازامون طلایی بشن.
خب پیازهای ما آماده شدن، من زیرشو خاموش میکنم و پیازا رو روی یه دستمال منتقل میکنم تا روغنش کشیده بشه. الان زیر حرارت خاموش هستش، اما خب روغنمون داغ. وقتی این هستش که سیری رو که خورد کردیم هر چقدر که دوست داشتین، یعنی من پوره کردم به علاوه نعنایمون و همینطور یک کمی زردچوبه قاطی کنیم و یه نعنا داغ حسابی درست کنیم. به همین خوبی اینا تزیینه، البته پیازداغ تزیینه، این هم یه نصفش تزیینه نصفش میره توی آش، آماده هست. حالا باید بریم ببینیم که وضع حبوباتمون در چه حاله. همینطور که میبینیم کاملا همه حبوبات پختن. من لوبیا چشم بلبلی رو الان بهش اضافه میکنم چون من اینو قبلا خودم سوا پختم. شما بهتر این کار بکنین تا مطمئن باشین همه حبوباتتون کاملا پخته هستن. کار بعدی که باید بکنم اضافه کردن سبزی هست که خرد کردیم. فعلا همینقدر فکر میکنم که کافی باشه. الان وقتی این هستش که پوره گوجه فرنگیمون اضافه بکنیم و یه مقداری هم میتونیم آب اضافه کنیم. همیشه به جای آب میتونیم آب گوشت اضافه بکنیم، خب خیلی خوشمزه تر و مقوی تر میشه، یا از عصاره گوشت، از این قرصای سوپ استفاده بکنیم. الان زیرشو زیاد میکنم تا بجوشه، بعد از اینکه جوشید زیرشو کم میکنم و درش هم میبندم. در ضمن اگر دوست دارید که تند باشه میتونید، الان وقتش هست که یه فلفل تندم توش بندازید. درشو میبندم تا بجوشه. آش داره میجوشه، درشو برمیدارم یه همش بزنم. ببینیم، من اول همه سبزی رو نریختم چون فکر کردم که توی ظرف هم ممکنه جا نشه. الان که میبینم درسته، بقیهشم میریزم. خب سبزی رو ریختم، به علاوه یه تیکه فلفل هالوپینیو من میریزم و همونطور که بهتون گفتم یا عصاره گوشت یا از این قرصای سوپ میتونین اضافه کنین. من تقریبا یه قاشق خیلی پر اضافه کردم. همینطور که میبینیم به نظر سفت میاد. یک کم دیگه هم من تقریبا یه لیوان دیگه به این آب میریزم. بعدی که باید بکنیم این سیرداغ و نعناداغ رو که یادتون هست نصفشو میریزیم توی آش. الان هر چی که باید توی این آش میرفت اضافه شده، فقط نمک نریختم. نمک و آخر وقتی که غذا تموم به نزدیک به آماده شدنش بود اون موقع اضافه میکنم که همه چیز بپزه. جوشید، زیرشو کم میکنم، الان داره میجوشه. با در بسته بهش اجازه میدم تا بپزه و جا بیفته. خب تا غذای ما داره آماده میشه، من براتون یکم از خاطرات دوران بچگی که این آش به یاد من میاره بگم. وقتی که من بچه بودم مادر بزرگم خیلی خونه بزرگی داشت. آخرای تابستون و پاییز، اوایل پاییز که میشد همه بچه هاشو و ما رو که ما تهران زندگی میکردیم، خب داییام ارومیه بودن، همه جمع میشدن و با هم مادر بزرگم کمک میکرد. اونجا روب و نمیدونم عرقیات و این چیزا درست میکردن، ترشی درست میکردن و خیلی خاطرات خوبی برای من اون موقع ها
به جا گذاشته توی ذهنم که واقعا آرزو میکردم که یکاش بچه های من هم میتونستن یه همچین چیزی رو تجربه بکنم. وقتی که مادر بزرگم جمع میکرد همه رو برای درست کردن رو، یه اجاق خیلی بزرگ خودش درست میکرد و یه تشت خیلی بزرگ مسی داشت که من نمیدونم به فارسی اسمش چی میشه، ولی ما به ترکی بهش تیان میگفتیم که واقعا یه آدم بزرگ میتونست توش بخوابه. توی این تیان گوجه فرنگی ها رو همه با هم کمک میکردن و پاک میکردن و خود میکردن و نمیدونم همه کاراشو انجام میدادن و میذاشتن اونجا و از یه صبح تا شب، بعضی وقتا تا نصف شب طول میکشی تا این روب آماده بشه. وقتی این روب در حال آماده شدن بود و همه فامیل، ما همه اونجا بودیم با خانواده هامون، مادر بزرگم همین آش گوجه فرنگی یا آش آبگوره یا آش ترش، هرچی هر ستاش درسته، اینا اونجا با گوجه فرنگی های تازهی که اونجا آبشونو یعنی میگرفت و رنده میکرد و اینا درست میکرد و ما اونجا وقتی روب درست میکردیم این آش پایه اصلی غذاهای ما هم اونجا بود و هر وقت که این آش میجوشه و بوش بلند میشه منو یاد اون روزا میندازه و ای کاش که بود میشد دوباره برگشت به اون روزا. خیلی روزای خوبی بودن، متاسفانه گذشت و خاطراتش برای ما مونده. خب الان یه نیم ساعتی گذشته، ببینیم آشمون در چه حاله. بله، آشمون همینطوری که میبینین قشنگ پخته و جا افتاده. الان وقتش هست که ما نمکی رو که لازم این غذا هست اضافه بکنیم. دیگه اونم مونده به اینکه خودتون چقدر نمک میخورین. این بعد 4-5 دقیقه هم که با نمک جوشید من خاموشش میکنم. به عنوان چاشنی من باید توش آب غوره بریزی. من این آب غوره رو توی آمریکا تونستم پیدا بکنم از مغازه‌های ایرانی. اگه نتونستینم پیدا بکنین میتونین از آب نارنج یا آب لیمو استفاده بکنین، ولی چاشنی اصلیش آب غوره هست. خب آشمون آماده است، من دیگه خاموشش میکنم و الان وقتش هست که بهش چاشنیش رو اضافه بکنیم. مقدار چاشنی هم باز بستگی به خودتون داره. باز ما غذامون آماده شد، سگمون اومد. چی پیه جان؟ این آشه، سگا آش نمیتونن بخورن. بسیار خوب، برای من کافیه و میریم که سروش کنیم. خب عزیزان من، آش ما آماده شد. من میخوام با اجازتون امتحان کنم. ببخشید نمیتونم دست خودم، دست خودم نیست، باید بخورم. بازم شما نمیدونین که این چه طعمی داره. امیدوارم که شما اندازه من دوست داشته باشید. تا برنامه بعدی به خدا میسپارم. خدا نگهدار. چیپی؟